درسته که روزه در تابستون 15 ساعت 16 ساعت، آره خب گرما تو بیابون، زحمت، کشاورزی، کارگری، عرق ریختن، چه کنیم؟ اون آقا میگه خب مشکله دیگه، نه؟ ففضل هذا الامه، این چه تفضیلیه؟ چه فضیلتیه؟ اون آقا میگفت همه این سختی ها به اینکه یک بار در روز رمضان این خطاب خداوندی به گوش من برسه که یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، همین خستگی رو برطرف میکنه. من درک نمیکنم. همین که من مخاطب به خطاب خدا شدم دلبری میکنه. خواجه عبدالله انصاری حرفی داره، میگه خدایا اگر یک بار گویی بنده من از عرش بگذرد خنده من، از عرش بگذرد خنده من. حالا این آقام همینو میگه درست روزه سخت است، تشنگی دارد، اما دلم خوشه به این که یک بار میشنوم یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام. اگر ما این معنا رو درک کنیم که داره دعوتمان میکنه و من به این دعوت مکلفم، معلوم می شود من فضیلت بر سایر امم دارم. پس یادتان باشد بر امم سابقه واجب نبوده. مسئله دیگه که باید راجع به رمضان بهتون بگم، اهل سلوک و دل ماه اول سالشان رو رمضان قرار میدادن. زارعان و کشاورزان اول سالی دارن، تاجران اول سالی دارن، دانشگاه ها اول سالی دارن، مدارس اول سالی دارن، یه سال رسمی هم داریم. اهل سلوک ماه اولشان رمضانه. مرحوم امام امت رحمت الله علیه ماه رمضان رو همه چیز رو تعطیل میکرد، ملاقات هم نداشت، هیچ. منم و او. مرحوم علامه امینی با همه اشتغالات علمی که داشت 15 بار در ماه رمضان قرآن را دوره میکرد و ختم میکرد. سوال چه شد ماه رمضان شد شهر الله؟ چرا؟ چون قرآن نازل شد. تو از ماه کمتری؟ تو از این ساعت کمتری؟ تو هم مرکز اجلال قرآن بشو، با قرآن باش، با قرآن انس بگیر، تلاوت قرآن یادمان نره. مرحوم علامه امینی رحمت الله علیه 15 بار قرآن رو دوره میکرد، ختم میکرد، 14 بارش رو اهدا میکرد، ثوابش رو به ارواح طیب و طاهر معصومین سلام الله علیهم اجمعین، یکی هم به ارواح پدر مادرش. از اول رمضان شروع کنید سلوک را. هر شب باید مرتبه طی کنید. نیمه شب بلند میشید با حال بلند بشید، یا الله قدم بردارید. بابا نیمه شب و برای همین گذاشتن. سیر الله سفرون لا یدرک الا بامتطاع اللیل، مگر این که با شب حرکت کنی. اول روز ارتباط با خدا از سال شما باید اول رمضان باشه. خب مثل جمعه ای که گذشت، جمعه آخر شعبان، پیامبر اکرم یه خطبه داره به نام خطبه شعبانیه. 2 تا خطبه رو من بهتون بگم. یه خطبه مال حضرت سجاد در وداع رمضان که ای کاش روزگاری پیش می آمد و انسان اون خطبه رو شرح می داد. یه خطبه هم جمعه آخر رمضان شعبان است که در طلیعه رمضان قرار گرفته. من ابتدا و انتهاش رو چی میکنم؟ یک فقره از خطبه رو عرض میکنم. این ابتدا خیلی عجیبه. یا ایها الناس ان انفسکم
مرهونتون به اعمالکم، خودتان گرویی هستید. ففکوها باستغفارکم، آزاد کنید خودتان را با استغفار. 11 ماه کجراه رفتیم، قهر کردیم، تمرد کردیم، از خدا فاصله گرفتیم، راه سعادت رو طی نکردیم، به طرف او نرفتیم. حالا خودمون گرو اعمالمون هستیم، در رهن اعمالی. یعنی چه؟ اینو یه قدری واضح بشه. ببینید در امور مالی شما به یک کسی بدهکارید، خونه ای رو رهن میگذارید، ماشین رو رهن میگذارید، سندی رو رهن میگذارید تا یه قدری نفس بکشید از جهت اقتصادی. اینجا چی گرو شده؟ خانه، ماشین. اختیار به دست دیگری افتاده راجع به خونه من. اما اونی که گناه میکنه، عمل بد داره، چی گرویی داده میشه؟ خونه، ماشین، دکان، خودش گرو میشه، خودش در گرو و زندانی میشه، دیگه مال خودش نیست، در زندانه و نمیفهمه که در زندانه، در قفسه نمیفهمه در قفسه. مرهونتون به اعمالکم، جان شماها گرو رفته. ففکوها، آزادش کنید، در قفس رو باز کنید، دیوار زندان رو بشکنید. با چی؟ با استغفار. بچه های جناب یعقوب بعد از اینکه اون کار رو با یوسف کردن آمدن عرض کردن یا ابانا استغفر لنا انا کننا خاطئین. حضرت یعقوب فرمود سوف استغفر لکم، انشاءالله براتون استغفار میکنم. آینده چی در روایت داریم؟ اخرها الی السحر، این استغفاره رو گذاشت برای سحر. سوف استغفر لکم، صبر کنید سحر بشه انشاءالله. خب حالا نمیخوای سحر امشب به حضرت حجت بگی یا ابانا استغفر لنا انا کننا خاطئین؟ نمیخواید به آقا امیرالمومنین عرض کنید یا ابانا استغفر لنا انا کننا خاطئین، مگر ما خطا نکردیم؟ نمیخواید به حضرت حجت بگید آقا سحرات یا ما رو یادت نره، یا ابانا استغفر لنا انا کننا خاطئین؟ ما در گروه اعمالمون هستیم. در 11 ماه نمیدونم چه کردیم، به کجا رفتیم، در خونه کی رفتیم، چه انجام دادیم، نمیدونم.